برای طرح روی رولت آرد رو اضافه کنید به کاسه‌ای. پودر قند رو اضافه کنید. سفیده تخم مرغ رو اضافه کنید. کره در دمای محیط رو اضافه کنید. تمام مواد رو کاملا با هم مخلوط کنید تا کاملا به صورت یک مخلوط یک دست در بیاد. مایع به دست اومده رو به 3 قسمت تقسیم بکنید. در یکی از قسمت‌ها رنگ صورتی غلیظ و یا قرمز اضافه بکنید و مخلوط بکنید. در قسمت دیگه رنگ سیاه مخلوط بکنید و در قسمت دیگه رنگ سبز مخلوط بکنید. دقت کنید رنگ‌ها حتما رنگ‌های غلیظ و ژله‌ای باشن. در صورت تمایل به خرید رنگ‌های با کیفیت ژله‌ای به صورت آنلاین میتونید به قسمت توضیحات ویدیو مراجعه کنید. بعد از اینکه رنگ‌ها رو با هم مخلوط کردین، داخل پلاستیک‌های کوچیک زیپدار هر قسمت از رنگ‌ها رو بریزید و پلاستیک رو کاملا ببندید. داخل قالب 20 سانت در 20 سانت طرح مورد نظرتون رو بذارید. روی طرح مورد نظرتون کاغذ شیرینی پزی بکشید و روی کاغذ شیرینی پزی رو کاملا چرب بکنید. سپس با استفاده از رنگ‌هایی که آماده شده شروع به رنگ کردن طرح‌ها بکنید. دقت کنید از کوچکترین قسمت‌های طرح شروع می‌کنیم. از دونه‌های توت فرنگی که کوچیک‌تر هستن شروع می‌کنیم. سپس قسمت سر توت فرنگی که سبز رنگ هستش رو رنگ می‌کنیم. دقت بکنید بعد از اینکه رنگ رو روی قسمت مورد نظر ریختید میتونید با خلال دندون لبه ها و کناره های شکل مورد نظر رو کاملا به شکل مورد نظر در بیارید. به همین کار ادامه بدید تا تمام طرح کامل بشه.
بعد از کامل شدن طرح با دقت کاغذ زیر کاغذ شیرینی پذیر رو از داخل قالب بیرون بیارید و سپس قالب رو به یخچال منتقل کنید. برای درست کردن مایه کیک داخل ظرفی زرده‌های تخم مرغ رو اضافه کنید. نصف مقدار شکری رو که داریم اضافه کرده و با همزن کاملا بزنید تا زرده‌ها کم رنگ بشن. حدود 3 الی 4 دقیقه. سپس آب رو به همراه روغن و همچنین پودر وانیل به مواد اضافه بکنید. سپس آرد رو روی مواد الک بکنید. و با همزن مواد رو کاملا بزنید حدود 8 دقیقه که کاملا مواد صاف و یک دست بشه. در ظرف جداگانه سفیده ها رو اضافه کنید. باقی مانده شکر رو در 3 مرحله به سفیده ها اضافه کرده و در هر مرحله کاملا بزنید تا شکر با سفیده مخلوط بشه. سفیده اونقدر باید زده بشه که کاملا به صورت ابری در بیاد، جوری که وقتی کاسه رو برمیگردونید از کاسه نریزه. سپس سفیده ها رو در 3 مرحله به زرده ها اضافه کرده و در هر مرحله کاملا مخلوط کنید تا صاف و یک دست بشه. مواد کیک رو داخل قیف‌های پلاستیکی منتقل کنید. برای این مقدار مواد 2 قیف پلاستیکی لازم داریم. قالب کیک رو از داخل یخچال بیرون آورده و مایه کیک رو روی قالب خالی بکنید. ابتدا از دور شکل‌ها شروع بکنید. سپس به آرومی روی شکل‌ها رو از مایع کیک پر بکنید و سپس تمام قالب کیک رو با مایع کیک پر بکنید. قالب کیک رو به زمین بکوبید تا حباب‌هایی که موجود هستش کاملا از بین بره. سطح مایع کیک رو صاف بکنید. سپس کیک رو به فر 160 و یا 170 درجه سانتیگراد برای مدت 12 دقیقه منتقل بکنید. برای درست کردن خامه کیک، خامه معمولی با درصد چربی بالا رو مقداری با همزن بزنید
سپس از پودر خامه داخل مواد ریخته 1 بسته و با همزن بزنید تا کاملا خامه منسجم در بیاد. برای خرید این پودر به صورت آنلاین میتونید به قسمت توضیحات این ویدیو مراجعه بکنید. در صورت تمایل میتونید رنگ ژلی مورد علاقتون رو نیز به خامه اضافه کنید. من رنگ صورتی اضافه کردم. بعد از 12 دقیقه کیک رو از فر خارج بکنید. اجازه بدید برای چند دقیقه خنک بشه. روی یک صفحه خردکن چوبی و یا پلاستیکی کاغذ شیرینی‌پزی بکشید. سپس کناره‌های کیک رو با چاقو از قالب جدا بکنید و قالب رو روی کاغذ شیرینی‌پزی برگردونید. با دقت کاغذ شیرینی‌پزی رو از روی کیک جدا بکنید. این کار رو باید با دقت انجام بدید تا طرحمون از روی کیک جدا نشه. کناره های کیک رو برش بدید. تیکه ای از کاغذ شیرینی‌پزی رو روش کاملا چرب بکنید و کیک رو روی کاغذ شیرینی‌پزی برگردونید. روی کیک رو خامه بکشید. و با دقت کیک رو رول بکنید. و به یخچال منتقل بکنید تا خنک بشه و بعد از خنک شدن کیک آماده سرو هستش.